سلام به همگی، حالتون چطوره؟ امیدوارم که هر کجای این کره خاکی که هستین خوب، خوش و سلامت باشید. خوشحالم که میتونم یک بار دیگه با یک ویدیو دیگه از کانال تروت استار همراهتون باشم. قبل از اینکه موضوع فال امروزمون رو بگم، یه گله دارم از شما. من آمار ویدیوها رو که نگاه میکنم میبینم 70% از دوستانی که ویدیوها رو تماشا میکنن کانال رو سابسکرایب نکردن. این دیگه آخر بی‌معرفتیه. پس اگر تا حالا کانال رو سابسکرایب نکردی، همین الان معرفت به خرج بده، کانال رو سابسکرایب کن، همراه ما باش. امروز میخوام براتون فال سکارتیه لنورماند بگیرم، ببینیم چه حرفی یا نصیحتی کارتای لنورماند برامون دارن. سه تا گزینه اینجا براتون آماده کردم. میتونید از بین این سه گزینه یک گزینه رو انتخاب کنید. اما چون فال ما عمومی هست، پیشنهاد میکنم که هر سه گزینه رو تماشا کنید و هر کدوم که به موقعیت زندگیتون نزدیکتر بود رو برداشت کنید. خب عدد 2 و 3 این دوتا رو میذاریم کنار و با گزینه 1 شروع میکنیم. دوستانی که گزینه 1 رو انتخاب کردید، اگر یک شکست عاطفی رو به تازگی تجربه کردید و حال روحی خوبی ندارید، یا کلن توی یک موضوعی شکست خوردید و حال روزتون فکر میکنید که خوب نیست، این کارتا دارن بهتون پیام میدن که باید منتظر تغییر و تحولات خیلی خوبی باشید در آینده نزدیک. اونهایی که از نظر احساسی شکست رو تجربه کردند، این کارتا دارن بهتون پیام میدن که خودتون رو باید آماده کنید، چون قرار افراد جدیدی سر راه شما قرار بگیرن، پیشنهادات جدید، ارتباطات خوب و جدید براتون در آینده اتفاق میفته. ولی دوستانی که توی امور کاری شکست خوردن، این کارتا بهتون پیام میدن که به توانایی های خودت فقط باید اعتماد داشته باشی، چون دوران سختی در حال تموم شدنه و اگر میخوای به اون شادی واقعی برسی، باید به خودت اعتماد داشته باشی، به توانایی هایی که داری اعتماد کنی، از خلاقیت هایی که داری استفاده کن. ولی یک هشدار هم براتون داره، مراقب دوستی های دروغین باشید. بریم برای گروه دوم کارت بکشیم، یعنی دوستانی که عدد 2 رو انتخاب کردن. دوستانی که گزینه 2 رو انتخاب کردید، دارم میبینم انرژی ها توی زندگیتون مسدود شدن. شما وسط یه مشکل بزرگ توی زندگی هستید و دارید با یه مشکل بزرگ دست و پنجه نرم میکنید. یه جورایی خورشید از پشت ابر داره به زندگی شما میتابه، یعنی نمیتونید راحت نور و گرما رو از خورشید بگیرید. سختی زیادی رو داری تجربه می کنی.
برای بیشتر دوستان میبینم یک کاری رو شروع کردن با سختی. این کارتا دارن میگن شما این سختی ها رو بهتره تحمل کنی، چون تجربه‌ای برای تو میشه. در آینده آدم با تجربه‌ای میشی. نمیبینم که به زودی بگم این ناراحتی ها یا این سختی ها تموم میشه. اما تجربه‌ای خوب برای شماست. بهتره که هدفی که داری رو دنبال کنی و به سختی‌هاش توجه نکنی. کاری که شروع کردید مثل کاشت یک نهال میمونه. باید از اون نهال مراقبت و محافظت کنی تا بتونی در آینده از سایه اون درخت استفاده کنی، از میوه‌هاش بتونی استفاده کنی. پس نتیجه کارتون رو در آینده میبینید در صورتی که بتونید این روزهای سخت رو تحمل کنید. البته کارت درخت هم براتون به تنهایی تفسیر داره. اگر خودتون یا یکی از نزدیکان شما دچار یک بیماری سخت هست، به زودی از این بیماری سخت نجات پیدا میکنه، چون شفا پیام کارت درخت است. کارتامون رو برداریم بریم برای گروه آخر، یعنی دوستانی که عدد 3 رو انتخاب کردند کارت بکشیم. دوستانی که عدد 3 رو انتخاب کردید، اگر شما آقا هستید این کارت ها دارن میگن خانومی نگران شماست، و اگر شما خانم هستین برعکس، یعنی آقای نگران شماست. بیشترین پیام این کارت ها برای دوستانیه که متارکه کردند و همسر سابق دوباره داره بهتون فکر میکنه، به اینکه بخواد به شما برگرده و با شما یک زندگی جدید رو شروع کنه، چون لنگر داره خبر میده از یک عشق قدیمی که قرار دوباره از سر گرفته شه. اما اگر این موقعیت شما نیست، تعبیر دیگه این کارت ها اینه که خانم و آقایی واقعا نگران شما هستند، دوست دارن زندگی شما ثبات پیدا کنه و بهتره که به این آدم ها بدبین نباشید، چون قصد و نیت بدی ندارند. خب اینم از فال لنورماند امروز. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. دوستان اگر این ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک کنید، نظرات خودتون رو برام کامنت کنید، اگر نیت خاصی دارید حتما کامنت بذارید، و مثل همیشه امیدوارم که خدا بهترین ها رو سر راهتون قرار بده.